هر ولی خدا به عنوان پیامبر آمده ظهور کرده به تحلیل قرآن، به تعبیر قرآن کریم. مردم باهاش درگیر شدن سر این که این یه آدمیه مثل خودشون، بعد گفتن ما نمیتونیم زیر بار یه آدمی مثل خودمون بریم. ترکیبی از حسادت و تکبر. درسته؟ برتری او رو نپسندیدن. خمیرمایه این در داستان قابیل و حابیل رخ داد. قابیل برتری حابیل رو نپذیرفت. خیلی حکیمانه است ما بگیم این داستان حابیل و قابیل نمادی است برای کل زندگی بشر. تنها چیزی که بعد از آمدن هدایت مانع شد مردم ایمان بیاورند این بود که گفتند آیا خداوند بشری را به عنوان رسول فرستاده است؟ فلسفه عناد و دشمنی با همه پیامبران طبق آیات قرآن همین بوده که اینها حسادت میکردن نسبت به پیغمبرها. چرا این باید بر ما ترجیح پیدا کنه؟ میگفتن یرید ان یتفضل علیکم، این میخواد بر شما برتری بطلبه. چرا بخواد برتری بطلبه؟ چرا بخواد بر ما برتر بشه؟ مگه کیه ایشون؟ خب یه فرشته بفرستن ما زورمون نیاد. و گفتند آیا ما از بشری از جنس خود پیروی کنیم؟ اگر چنین کنیم در گمراهی و جنون خواهیم بود. پس حسادت نسبت به ولی خدا یک امتحان کلیدی از همه انسان هاست و این اصل ماجرای منازعات با پیامبرانه. در صدر اسلام این قصه یک تفاوتی پیدا کرده بود با گذشته. اون تفاوتش این بود که هر کسی از امتحان حسادت کردن نسبت به پیغمبر عبور میکرد موفقیت آمیز، بلا فاصله امتحان بعدی ازش گرفته میشد و اون حسادت نکردن به علی ابن ابی طالب. و اینجا خیلیا میریختن. چرا خدا این کارو کرد؟ آیا ادعای دینی مردم مکه خیلی بالا بود که بود و حتی مردم مدینه، یا آیا خدا میخواست در صدر اسلام محکم کاری بکنه که کرد، و یا دلایل دیگری داشت؟ این موضوع خیلی قابل تأمله و شما توجه بکنید به این که کسانی که تونسته بودن به صورت کاذب امتحان حسادت نسبت به پیغمبر رو ازش عبور بکنن با مغز میخورد رو زمین وقتی که امتحان بعدی علی ابن ابی طالب ازش گرفته میشد. اینو دیگه نمیتونست تحمل کنه و رسما زیرا به ولایت مداریش میخورد. از اون طرف آدم میبینه خداوند متعال نه تنها این طرح رو ریخته بلکه عمدن انگار میخواد کفر یا حسادت حسودان رو در بیاره. به رخ اونا میکشید علی ابن ابی طالب. از تولد او تو خانه کعبه بگیر تا توجه پیغمبر به صورت خاص به ایشون بگیر، تا اعلام وصایت از روز اول تبلیغ، تا ترجیح دادن امیرالمؤمنین در هر صحنه‌ای مثل این نجواها تا عید قدیر. کسی الکی اینجا وای نست. اینقدر نفرت داره خدا از حسادت به اولیائش، یه ذره تو دل کسی ببینه انگار میخواد بزنه در بیاد بیرون، ولو جامعه اسلامی به هم بریزه، ولو پیغمبر غریب بشه، ولو من نمیخوام الکی کسی ادعای ایمان بکنه. این موضوع محوری تعیین کننده در تاریخ اسلام در زمان ما کاری نداره؟ من میشه آقا این حرفا چیه؟ پس کو تو تحلیل سیاسی ها؟ اینو تا متوجه نشیم اصلا حقیقت ولایت و ولایت مداری رو نمیتونیم خوب تحلیل بکنیم. نباید به صورت البته سطحی از این مفهوم حسادت استفاده کرد تو تحلیل مسائل سیاسی اجتماعی الان، درسته، ولی پیچیده‌ش هم دیگه کسی استفاده نمیکنه. کو ما باید درس بگیریم از تاریخ، از امیرالمؤمنین، از اتفاقاتی که تو صدر اسلام افتاد، چراغ راهمون باشه. خب بخوایم درس بگیریم، حسادت اونجا نقش کلیدی داشت، الان کجاست؟ کسانی که تونسته بودن به نوعی امام رو بپذیرن، ببینید با شهید بهشتی چیکار کردن. اینو تا متوجه نشیم اصلا حقیقت ولایت و ولایت مداری رو نمیتونیم خوب تحلیل بکنیم.